سلام بچه ها، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امروز من رفته بودم سینما، اصلا قصد خرید نداشتم ولی از جلوی گراتیس و واتسونز رد شدم و یه سری لوازم آرایش، چند تا تیکه کوچیک لوازم آرایش خریدم. گفتم بیام با هم دیگه تستشون کنیم، نظرم بهتون بگم. چیزایی که بهتون معرفی میکنم چیزای خوش قیمته، هیچ وقت چیز خیلی گرونی بهتون معرفی نمیکنم، ولی چیزای با کیفیت رو بهتون معرفی میکنم. و یه چند تا چیز دیگه توی ویدیوی قبلی خریده بودم، اونا رو هم نظرمو بهتون میگم که چطوری از آب در اومد. بعضیش خوب در اومد، بعضیش بد در اومد و با هم دیگه تست کنیم ببینیم که چیا خریدیم. خب اولین چیزی که خریدم بچه همونجور که میدونید من این ریمل رو استفاده میکردم، قبلا هم بهتون معرفی کرده بودم. ریمل تلسکوپ مارک اوریال یا لوریل که امروز هم رفته بودم که همینو بخرم، چون به چشم من خیلی میسازه این ریمل و آبریزش و اینجور چیزا ندارم وقتی استفادهش میکنم. بعد دیدم شده 600 لیر، یعنی آخرین بار من اینو خریده بودم 190 لیر، یه دفعه بشه 600 لیر، خب خیلیه. بعد ریمل رو من کلا 2 ماه استفاده میکنم، بعدش سری میندازمش دور چون دیگه شروع میکنه چشمو اذیت کردن و کلا هم میگن که ریمل رو بیشتر از 3 ماه استفاده نکن. به خاطر همین گفتم که ولش کن، بذار اینو نگیرم، یه چیز دیگه به جاش گرفتم. من قبلا ریمل مارک اسنس استفاده کرده بودم، یه مدلش هست که اونم قیمتش هم خیلی مناسبه، اتفاقا سفید و توش نوشته های مشکی و صورتی و اینا داره، فکر کنم همتون میشناسیدش، حالا عکسش رو براتون میذارم. من اونو استفاده میکنم خیلی سال پیش، ولی اونم خوب بود. بعدش دیگه از وقتی که اینو شروع کردم استفاده کردم چند ساله دیگه، من عادت کردم به این مدلایی که سرش حالت ژله‌ای طوریه دیگه. از اون ریملایی که سر بزرگ داره دیگه خوشم نمیاد، به خاطر همین گفتم اسنس بگیرم این دفعه، ولی بیام یه مدل اسنس بگیرم که سرش از این سرای بهش میگن تلسکوپی فکر کنم باشه. من اونو مشکیش هم استفاده کرده بودم قبلا، اونم خیلی خوب بود. پس چیز اولی که گرفتم شد اینم فکر کنم گرفتم 110 لیر، یعنی 220 تومن به پول ما. چیز بعدی که گرفتم یه دونه بیبی کرم گرفتم مارک پیور، ولی اینجا میگن ترکا میگن پوره، چون که اینا هر چیزی همونطوری که میخونن همونجوری که نوشته میشه همونجوری میخونن. من تصمیم گرفتم تو این ویدیو دیگه خیلی پرفکشنیست نباشم، اگه چیز رو اشتباه میگم اصلاحش نکنم. خب چیز بعدی که گرفتم که اینو قبلا استفاده کرده بودم، از این 2 فازای برای پاک کردن آرایش چشمه که اینو اصلا نمیخواستم بخرم، ولی پشت صندوق وقتی که دیگه میخوای حساب کنی یه سری چیزایی میذارن که اونا آف خورده و میتونی بخری، و اینم آف خورده بود، شده بود 50 لیر، فکر کنم 150 یا 100 خورده ای بود، یعنی 100,000 تومان خریدم اینو. و نیوه هم هست، به خاطر همین گرفتم چون این چیز خوبیه. بعضی وقتا مثلا حوصله ندارم کلا صورتمو بشورم و حالا کرم بزنم و اینا، ولی خب دور چشمو دوست دارم که تمیز کنم چون چشمم خیلی حساسه. حداقل واسه شبایی که حوصله ندارم خیلی راحت با یه دونه از این پدای سکه‌ای میتونم آرایش چشمو پاک کنم، واسه همین گرفتمش. چیز بعدی که گرفتم یه دونه از این کرم دست گرفتم که اینم یه چیز خیلی معمولیه ولی خیلی بوشون خوبه، بعدم کوچولوه، تو کیف جا میشه، واسه کسی که دستاشون خشکه و اینا خیلی خوبه. مارکش فرودیاه. اینو قبلا من دوستم بهم هدیه داده بود، یعنی دستم خوش شده بود، بهش گفتم کرم داری؟ گفت آره، داده استفاده کردم، گفتم ای چقدر خوبه، بوش چقدر خوبه و اینا، دیگه گفتش که اون برای تو باشه و اینا، من زیاد دارم. بعد خوشم آمد دیگه. امروز اینم پشت صندوق بود، آف خورده بود، اینم فکر کنم 50 لیر گرفتم، یعنی همون 100 تومن. چیز اصلی که من واسش رفتم توی گراتیس، هی میزنم به این پایه دوربین تکون میخورم، هایلایتر بود بچه ها. چون من هایلایتر نداشتم
یعنی هایلایتر 2-3 سال پیش اینا داشتم، ولی افتاد زمین شکست و اینا، منم دیگه نخریدم. از چه استفاده میکردم؟ یا استفاده نمیکردم کلن، یا از پلت سایم این رنگش یا این رنگش، بیشتر این رنگش که روشنه، اینجوری با دستم میگرفتم یه ذره میزدم. خوبم هست واقعا، ولی خب گفتم بذار هایلایتر بخرم، چون دیروز تو کلاس من یه کلاس میرم واسه این که مدرک آرایشگری، مدرک فنی حرفه‌ای رو بگیری، آرایش هم کردن و هایلایتر زدن و اینا، بعد خیلی تغییر کردم، خوش آمدی، گفتم من بخرم. اینو گرفتم از مارک LA Colors. مارک های دیگه هم بود، من این مارک ها اصلا نمیشناسم. مارک های شناخته شده تر دیگه هم بود که خب گرون بودن. بعد منم نمیخواستم واسه هایلایتر حالا خیلی پول بدم، چون که چیزی نیستش که من بخوام همیشه استفاده کنم. اومدم یه چیز خیلی متوسط گرفتم، از این ارزون ترم بود ولی چیز ارزونم نگرفتم. اینو فکر کنم گرفتم انگار 100 لیر، مثلا 50 لیر ایناش هم بود، ولی من یه چیز معمولی گرفتم. زنه گفتش که این خوبه و اینا، چون که جدید اومده حالا قیمتش مناسبه. مثلا مارک رولوشن که مارک تقریبا خوبیه، من این پلت سایم هم رولوشنه بود، فکر کنم 250 لیر اینا بود که من نگرفتم دیگه. من همینو گرفتم، گفتم فعلا واسه من همین کافیه. بعد دیگه چی گرفتم؟ برای هایلایتر به خاطر اینکه اون حرکتی که الان کردم با دست اینو دیگه انجام ندم و با کلاس بشم، از اینا گرفتم. من همیشه از این فرچه ها دوست داشتم، هیچ وقتم نگرفتم، با اینکه اینا خیلی هم چیزای مثلا ارزون و ساده ایه. فکر کنم گرفتم 40 لیر اینو. خیلی دوست دارم امتحان کنم اینو. دیروز که استادمون امتحان کرد خیلی خوشم اومد، به خاطر همین امروز دیدمش گرفتمش. یه چیز دیگه هم که گرفتم، وای دوباره دوربینو تکون دادم، ببخشید. اینه بچه ها، اینو مثل اینکه خیلی معروفه ولی من نمیدونستم. The Purest Solution گلیکولیک اسید و حالا ترک ها میگن آها، به ها میگن AHA و BHA هستش. اصلا هیچ ایده ندارم چیه، فکر کنم تونره. اینم پشت صندوق بود، قیمتش 300 خورده بود یا 400 تا، شده بود 100 خورده، خیلی آف خورده بود. بعد زنه هم بهم گفتش که این خیلی خوبه. منم که اصلا دیگه وقتی چیز آف بخوره نمیتونم خودم رو کنترل کنم، فکر کنم واقعا مجبورم که اونو بخرم. چیز این همونه دیگه، تونیکه فکر کنم. حالا من اینو استفاده نمی کنم چون که هنوز تونیک قبلیم داره، اینو من استفاده می کنم. خیلی هم از این راضیم. یعنی من از موقع که اینو استفاده کردم بچه ها، واقعا صورت من دیگه یک دونه جوشم نزد تا روزی که توی این کلاسی که میرم 2 هفته پیش اومدن و گفتن که بیاین، درسمون درس هیدرافیشال بود، یه مدل مثلا مراقبت پوستی دیگه، حتما همتون میدونید ولی من نمیدونستم، من تا الان انجامم نداده بودم. استادمون گفتش که شما که الان مثلا دارید این همه پول این کلاس رو میدید و اینا، این خدمات گرونه، مثلا 1000 لیر اینا اگه بخواید انجام بدید، مانکن یعنی مدل نیارید، خودتون مدل هم دیگه بشید. ما هم گفتیم خب باشه دیگه. بعد گفت این کاری که انجام بدید پوستتون تا مثلا یه هفته اصلا خودتون حس میکنید چقدر پوستتون اوکی شده و فلان و اینا. ما هم گفتیم وای چه خوب باشه پس انجام بدید. کلی هم مراحل داشت، از همینایی که با 2 مدل اسید A و B مثلا صورتتو چیز میکنه و چی میگم روی پوستت رد میشه و نورای مختلف، رنگای مختلف و LED و اینا. بعد از اون دقیقاً از 2 روز اینای بعد شروع کرد پوست من جوش زدن، جوشای بعد که اصلا از دورانه، یعنی من دوران بلوغم هم انقدر جوش نزده بودم واقعا. و
مخصوصا از این قسمت به پایین شروع کرد، هنوزم هست، الان قشنگ معلومه. حالا روش هم تازه کانسیلر زدم. پوست من افتضاح شد بعد از اون. بعد یکی دیگه از بچه هم اونم دقیقا پوستش همینجوری شده بود که 2 هفته هم هستش که الان من درگیرم، هی این جوشا خوب میشه، هی دوباره جوشای جدید میزن. به استادم گفتش که نه حالا الان داره میریزه بیرون، بعدش اوکی میشه، حالا منتظریم که اوکی بشه. بعضی از این کارهای پاکسازی اینجوریه که یه مدت واقعا چیزایی که جوشایی که قرار بوده حالا مثلا تا چند ماه آینده بریزه بیرون، میریزه بیرون، بعدش دیگه پوستت خوب میشه. امیدوارم واقعا این از اونا باشه، چون که خیلی اعصابم خورد شده سر اینا، پوستم اصلا جوش نداشت. خیلی خوب، حالا بریم سراغ چیزایی که گرفتیم امتحان کنیم. خب الان این ریملی که روی مژه‌هامه میبینید، این الان همون ریمل همون ریمل تلسکوپ هست. خب نوشته‌اش اصلا پاک شده که گفتم که شده امروز 600 خورده ایلی رو نگرفتم. خب حالا من میخوام این ریمل جدیده رو که گرفتم امتحان کنم. خدا شکر اینو خریدم، اگه نه بعد میرفتم صورتمو میشستم میومدم، اصلا حال نداشتم. با یه دونه پد پاک کنم. اینم که باید قبل مصرف تکونش بدی، چون یه فاز روغنی داره و یه فاز پایه آبی داره. بعد از اینکه دیگه قاطیش کنی دیگه مثلا ریمل و اینا رو هم پاک میکنه. چیزای ضد آبم مثل اینکه پاک میکنه. نزدیک انقدر من تغییر میکنم بدون ریمل که مثلا انگار بینیمو عمل کردم وقتی ریمل میزنم. خیلی تاثیر داره، چون که مژه‌ام خیلی کم رنگه، مثلا انگار مریضم وقتی ریمل نمیزنم. یعنی اگه بخوام توی لوازم آرایش فقط یه دونه انتخاب کنم تا آخر عمر، 100% ریمل رو انتخاب میکنم. من بعضیا رو درک نمیکنم چجوری مثلا آرایش میکنن ریمل نمیزنن. اصلا ریمل مهمترینه، اصلا بدون ریمل نمیشه زندگی کرد. واقعا یه مدت موژه کاشته بودم، چقدر راحت بودم، وای چقدر خوشحال بودم. اصلا از خواب بیدار میشدم خوشگل بودم، میخواستم بخوابم خوشگل بودم، از حموم میادم بیرون خوشگل بودم. حالا این پدرم تا جون دارم میخوام استفاده کنم. بگو خب یه دونه پد دیگه بردار. روحم فقیره، چی میگن؟ خب ولی خیلی خوب پاک کرد، خیلی خوب پاک کرد. اصلا ریمل دیگه نمونده توی موژه ها، حتی یک ذره. و من خریدم اینو 50 لیر. چقدر حس چیز بهم دست میده وقتی مثلا یه چیز خوبی و ارزون میخرم، حس برد بهم دست میده. مثلا انگار که حالا یه موفقیت بزرگی دست پیدا کردم. خب حالا من اینو پاک کردم، حالا چیکار کنم؟ صورتم هم پاک کنم. خب چون صورتم هم یه ذره واسه ویدیو روی جوشم کانسیلر زدم. خب هم پاک کنم که این بیبی کرمه که خریدم رو بزنم. این بیبی کرمه رو که خریدم، بقیه صورتمو با همین تونر خودم پاک میکنم که گفتم. اینم خیلی خوبه. بعد از اینکه صورتتون رو میشورید، حالا با هر چیزی حتما از تونر استفاده کنید. اگه نمی کنید، اگه می کنیدم که خب ادامه بدید.
من این بیبی کرم رو که خریدم تستر شوک امتحان کردم. من خودم ببینید الان بچه ها پاک کردم مشخصه چقدر صورتم جوش زده بعد از این چیز کاره. من خودم میخواستم شماره 2 رو بگیرم. بعد دختره که اونجا کار میکرد گفتش که 1 برات مناسبه. گفتم 1 سفید نیست، احساس میکنم خیلی سفیده و اینا. گفت نه 1 اوکیه. بعد منم گفتم اوکی دیگه 1 گرفتم. گفتم حتما یه چیزی میدونه دیگه، چون نور اونجا هم خیلی خوب نبود که مثلا بگی بتونم رو چیز تصمیم خودم پافشاری کنم بگم نه 1 برای من مناسبه و اینا. نورش اصلا خیلی کم بود. بعد منم یقه اسکی پوشیده بودم. اصلا باید با رنگ چیز گردنت مقایسه کنی دیگه، بهترینش اینه. اشتباهی که ما میکنیم همیشه با این قسمت مچ دستمون کرم پودر رو میزنیم، ولی بهترینش دیروز استادمون گفتش که اینه که به گردنتون بزنید. بعد حالا چیز دیگه هم که من متوجه شدم اینه که من همیشه کرم پودری که تون پایه صورتی داره میخریدم، در صورتی که من بدنم پایش نمیدونم کلمه‌ای که دارم استفاده میکنم درسته یا نه. پایه بدنم اصلا فارسیش به خدا نمیدونم چیه، ترکیش میشه آلتون، یعنی رنگ مثلا زمینی بدن آدما یا زرده یا قرمزه. حالا شاید چیزای دیگه هم باشه، شاید سبز هم باشه، ولی زرد و قرمز رو دیروز ما استادمون گفت. بعد مال من زرده. من اصلا نباید کرم پودرایی بخرم که تونش صورتی طوریه. بعد کرم پودری که استفاده کرده بودم این کرم پودر بیبی کرم نوت، این هم خوبه. این تونش صورتی بود. استادمون گفتش که مثلا این به تو اوکی نیست برای تو اینا، تو از زرد بخری دیگه. منم پرسم گفتم چی خوبه و مثلا حالا بد نباشه، خوب باشه، خیلی هم گرون نباشه، یه چیز معمولی باشه دیگه، قیمت مناسب کیفیت خوب دیگه. به هم گفتن که این خیلی خوبه و ما استفاده کردیم راضی بودیم، به خاطر هم منم رفتم اینو گرفتم. خب صورت همون که پاک میکنم ببینم چربه یا نه چرب نمیکنه بچه ها. اولش که پاک میکنی حس چربی میده، ولی بعدش اصلا کاملا جذب پوست میشه. خب اول کرم دور چشممو بزنم. من روی این قضیه خیلی حساسم. حالا هر کرمی که هست شما بزنید حتما. کرم دور چشمم باید یواش بزنید، نه مثل وحشیا. من خیلی بد میزدم قبلا، بعد فهمیدم که باید روی یواش تپ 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 بزنی. خب حالا برای اینکه کرم پودر که میزنم نماسه رو صورتم، من پرایمر ندارم. خب پرایمرم میخواستم بخرم، یه پرایمر میبلین میخواستم بخرم. قبلا من پرایمر داشتم ولی دیگه بعد از اینکه اون پرایمر تموم شد دیگه نخریدم پرایمر. میخرم حتما اون میبلینه رو. امروز نبودش، تموم شده بود، نه تو گراتیس بود نه تو واتسونز اونجایی که من رفتم. من الان کرم آبرسان خودم و این لنکوم استفاده میکنم، ولی این برای اون کار نیست. این برای شب برای خواب و اینا بهتره، ولی چون من الان ندارم چیز دیگه ای اینو استفاده میکنم. یه ذره حداقل پوستم مرطوب بشه. خب که کرم نماسه. من چون قبلا خیلی پوستم چرب بود بچه ها، ولی هرچی که میره بالاتر سنم نمیدونم پوستم انگار داره خشکتر میشه. شاید به خاطر اینه که امسال خیلی آفتاب گرفتم، گند زدم تو پوستم، ممکنه به خاطر همونه. من هیچ وقت دیگه به اون سفیدی قبلم اصلا برنگشتم. بعد از
آفتابای شدیدی که گرفتم. حالا بعدا یه بار راجع به آفتاب گرفتن باهاتون حرف میزنم. خب حالا بریم که این ریمله رو بزنیم یا اول کرم پود بزنم؟ و اول کرم پود رو بزنم. خب اینو باز کنیم. قیچی کو. این اتفاق میفته همیشه، هم درس عبرت نمیگیرم من. نوک این قیچی تیزه همیشه میره تو دستم. خب واقعا امیدوارم که رنگش مناسب من باشه، چون که فکر کنم 2 بعد میگرفتم، ولی اگه نباشه که دوباره طبق معمول همه چیزای اشتباهی که خریدم میدم به یکی از دوستان. من کرمو با دست میزنم، کرم پودر رو. شاید هم اشتباهه ولی عادت دارم، عادت کردم که با دست بزنم. احساس میکنم با اسپانج و اینا که میزنم، حالا مگه اینکه مثلا اون بیوتی بلندرت خیلی خوب باشه، احساس میکنم همشون میخوره، نمیدونم. ولی دیروز استادمون میگفت که مثلا نباید با دست بزنی اینا. حالا یه بیوتی بلندر میخوام بگیرم، ولی میخوام یه چیز خوب بگیرم، چون که از این چیزای معمولی که زیاد دارم خودم خوب نیست، راضی نبودم. خب شروع میکنیم با همون روش سنتی خودمون. اینو میزنیم. بوش خیلی خوبه. اصلا کرم پودر معمولا بو نداره به اون صورت. این خیلی بو داره. خیلی که یعنی به نسبت کرم پودر من بوش زیادتر. من زیر چشم الان میزنم چون دیگه حالا حوصله ندارم کانسیلر بزنم. معمولا نمیزنم از خود این کرما به زیر چشم. حالا الان دیگه به خاطر صرف جویی در زمان و وقت گرانقدر شما. خب خیلی خوب داره بلند میشه، یعنی چیزه نماسید روی صورتم. اینش خیلی خوبه تا الان. کاورشم معمولیه. خب من کلا کاور خیلی زیادم نمیخواستم که، من برای روزمره میخوام. مثلا این جوشه رو نتونست مخفی کنه، ولی خب دیگه بدبخت معجزه هم نمیتونه بکنه دیگه. این جوشه هم بزرگه، یعنی خیلی بعدم الان نور رو منه. فکر کنم خوبه. رنگش هم فکر کنم رنگش خوبه، یعنی 2 تیره میشد. حالا نمیدونم، شما بهتر میبینید. دوباره دوربین رو لرزوندم. شما بهتر میبینید، شما به من حتما بگید اگه سفیده. خب حالا یه ذره هم زیاد زدم فکر کنم. خب یه ذره دیگه، ولی خیلی بافتش نرمه، یعنی خوشم اومد، خیلی سبکه. خب بیبی کرم باید کلا بافتش سبک باشه، ولی اون بیبی کرم نوت که بهتون نشون دادم اون اینقدر نرم نیست بافتش. این بافتش نرم تره. بچه SPFش هم 50. اون یکی بیبی کرم نوت SPF این 15، اون 50. این 50، یعنی 50 که باشه دیگه مثلا نیازی نیست ضد آفتاب بزنی زیرش، ولی اون یکی رو باید ضد آفتابم بزنی دیگه زیرش. خب من دوباره هم زدم، ولی بازم این جوشه پیداست، چون که دیگه اونم تا یه حدی میتونه کاور کنه دیگه.
خب آقا اوکیه، تا الان این خوب بود. من این یکی رو نرفت تو پاچم مثل این که. حالا چیکار می‌خواستیم بکنیم؟ ریمل. خب من اول که میخوام ریمل بزنم میام چیکار میکنم همیشه؟ به خاطر اینکه این همین که موجم چربه. خب بچه این خیلی کار خوبیه. خب وای امیدوارم که کرم پودری نشد. یه ذره پودر بیک خیلی کم میزنم. اینم پودر بیکم فلور ماره. اینو بگیرید، یعنی قشنگ اصلا تمام نمیشه. 5 سال میتونید استفاده کنید. من اینو اصلا یادم نمیاد کی گرفتم، انشالله که فاسد نشده. خیلی 2-3 ساله فکر کنم گرفتمش و هنوز بگم نصفش هم تموم نکردم. واقعا پره همش و من هر روز ازش استفاده میکنم، چون این پودر بیک یه چیزی که خیلی کم استفاده میکنی. واسه همین یه چیز خوب بگیرید، یعنی مثلا حالا گرونه هم باشه ولی ازش چند سال استفاده میکنید. خب حالا اینو یه ذره اینجوری میزنم پشت پلکم، خیلی کم در این حد که هم چه اتفاقی بیفته، هم حالا مثلا اگه بخوام سایه بزنم سایه فید شه، چون با خیس باشه که مثلا کرم پودری باشه و اینا فید نمیشه. همین که موجه هم خشک شه، موجه هم کرمی و چرب نباشه که ریمل خوب نمیشه وقتی موجه هم چربه. وقتی این میاد روی موجه انگار زخیم تر میشه. نمیدونم چجوری توضیح بدم، خوشگل تر وای میسته دیگه. خب حالا من یه دونه سایه همجوری الکی بزنم که فقط پشت چشم سفید نباشه، بعدش بریم ریمل. اینم خیلی خوب بود بچه ها. اینم وت اند وایلد، اینم خیلی خوبه. میتونستم امروز اینم بگیرم. تایم ویدیو هم خیلی طولانی نشه دیگه که حوصله‌تون سر بره از من. خب من حالا اینو میزنم. الکی فقط پشت چشم میخوام سفید نباشه، وگرنه سایه اینطوری نمیزنم. خب حالا بریم ریمله رو بزنیم. ریمله رو بازش کردم. ببینید سریش از این تلسکوپی های دیگه. حالا امتحان کنیم ببینیم چه جوریه. بیارم بالا. بچه ها تا الان فرقی که داشته سری اون تلسکوپ انعطاف پذیرتره. سری این انگار ژله‌ایه ها، ولی انگار سفت‌تر از سری اونه. دوباره دهنم رو وا کردم موقع ریمل زدن. میدونم که تو ویدیو اما بازم نمیتونم خودم کنترل کنم. خب آقا تا الان که خوب بوده. یه ذره انگار داره میچسبونه. نه انگار. باید در نظر داشته باشیم که بچه ها 100 لیر خریدم اینو، یعنی توقع چیز باید داشته باشی، مثلا منطقی از ریمل داشته باشی. ولی خدایی خیلی خوبه. نه اصلا زیاد فرقی با اون نداره. حالا ریمل ولی چیزیه که بعداً مشخص میشه، مثلا یه چند ساعت بعد مشخص میشه آیا میریزه، آیا چشم آلرژی میده، آب ریزش میده. چشم من خیلی حساسه، چون که قبلا تو ویدیوی قبلی بهتون گفتم که من چشم به همین ریمل ها حساسه. و بچه خیلی موجه های من کمه کلا. خب
ببینید خوبه خدایی. نه واقعا اوکیه، حلال آسون. خب حالا بریم سمت دیگم. این سمتیه که وسط هم اصلا موژه نداره، یعنی توضیح دادم تو ویدیو قبلی اگه دیده باشید، قضیهشو تعریف کردم که چرا من اینورم موژه نداره وسطش، هیچ وقت نداشته، هیچ وقت هم نخواهد داشت فکر کنم. این رو بزنیم، مالیدم اینجا. اصلا نمیشه که من نمالم به دور و بر چشم. خوب خدایی، رنگش هم مشکیه، یعنی دیگه چیز 100 لیری نمونده واقعا. دلت هم نمیسوزه دیگه، یه ما دیگه 2 ماه دیگه میندازیش دور. حالا تو ایران قیمت ها چطوریه برام کامنت کنید، الان کنجکاو شدم بدونم، چون من آخرین باری که اومدم ایران یه مغازه هستش توی بندر عباس که از دبی جنس می آورد، جنسش هم همش اصل بود. خب بعد اون از دبی می آورد، بعد خب مثلا دیگه فروشنده است دیگه، میاره یه سودی میذاره روش میفروشه. اون قیمتی که میفروخت از قیمتی که من میخریدم اون محصول تو ترکیه ارزون تر بود، یعنی برای من به صرفه تر بود اگه از اون بخرم. بعد اورجینال هم بود همه چیزاش، مطمئنم چون میشناسمش طرفو. بعد من خیلی تعجب کردم، گفتم پس یعنی لوازم آرایش تو ترکیه گرونه؟ مثل اینکه گرون تره دیگه مثلا از دبی و اینا. بعد البته اونم خب با سود کم میفروخت اون مغازه، مثلا چون بعضیا مثلا موقع که حالا میخوام بیام ایران و اینا، مثلا بعضی میگن فلان چیزو بیار، فلان سایه رو بیار، فلان رژ و لوازم آرایشی ازت میخوان. خب منطقی نیستش، چون تو ترکیه ارزون نیست هیچی اینجا، چون خیلی مالیات، دولت خیلی مالیات میگیره رو همه چیز، خیلی مالیات اضافه میکنه. مثلا گوشی موبایلم همینطور، اصلا از ترکیه خریدن منطقی نیست. مثلا منم خودمم گوشیمو از ایران خریدم، بعد اومدم اینجا رجیستر کردم. حالا الانم پول رجیستر رو کردن 30,000 لیر، دیگه نمیتونی مثلا اون کارم بکنی. خب ببینید این برام خوب شد. حالا این وسطش که خالیه، این دیگه مشکل از موژه منه، یعنی این دیگه نمیتونه برای من موژه در بیاره. اینم این بود. خب مکسیموم دفینیشن. خب دور چشمامو مالیدم، مثل این که اینو پاکش کنم و یه چیزی یا بذار خوش شه، حالا بعد پاکش میکنم. خب بعد چی؟ هایلایتر بزنم. هایلایتر رو نمیدونم باید پودر بیک بزنم خشک شه پوستم بعد بذارم هایلایتر رو، یا نه همینجوری خیس خیس هم میشه بزنی. حالا امتحان میکنم. اول اینو باز کنیم، بعد از سالها از اینا خریدم واسه خودم، خوشحالم. چقدر خوب که اینو داره، مثلا چون میذاریش تو کیف. داشتم فکر میکردم که اینو من چجوری بذارم تو کیفم که خراب میشه و اینا، ولی از اینا داره. خب ولی حالا اینو چجوری من بکنم تو این؟ به در کاربردی نیست دیگه. از این ورش IQ رو از این ور میکنی تو این. خب
بریم هایلایترم. دوباره شما رو لرزوندم، ببخشید. بریم هایلایتر رو باز کنیم. خب اینجوریش که خیلی خوب و پیگمنتی به نظر میرسه. حالا ببینیم چقدر میمونه. یکم بردارم. معلومه خیلی برق میزنه. ببینیم رو پوست چجوریه. اینو نمیدونم دقیقا چجوری باید استفاده کرد. اینجوری باید زد یا اینجوری باید زد. داره اتفاقی میفته. آخه الان انقدر نور تو صورت من هست ولی انگار که آره، انگار که خیلی خوبه. نمیدونم ولی این ورم هم که الان نزدم هم به خاطر نور داره برق میزنه. اینو الان نمیتونم تصمیم بگیرم. اینو بعدا بهتون میگم که خوبه یا نه تو آینه، ولی خوبه، خیلی خوبه تو آینه. خب حالا اینو میان اینجا هم میزنن، دیدین؟ بله بچه، کلاسای تخصصی میکاپمون رو میتونید ثبت نام کنید. دورای آنلاینمون باز شده. یه ذرم رو بینی. خب این هم از این. تا اینجا که راضی بودم. حالا ببینیم بعداً یه بار موقعی که تو معرض نور نباشم بعد امتحان کنم ببینم چطوره، خوبه یا نه. این هم بذاریم تو سر جاش. خب همه چیزایی که میخواستم، همه چیزایی که خریدم امتحان کردم به جز تونیکه که اونم بعداً امتحان میکنم. یه چیز دیگه میخواستم بهتون بگم بچه ها. این مارکه، خب مارک بیایولیس، نمیدونم چجوری تلفظ میشه. خب من از این مارک 3 تا چیز خریدم. قبلا بهتون معرفی کردم، بهتون گفتم که بعدا بهتون میگم که خوبه یا نه. ببین این خط چشم از این ماژیکیاش خب خیلی خوب میکشه. قیمتش که خیلی ارزونه، زیر 100 لیره. خب فوق العاده خوب میکشه، فوق العاده مشکی، اصلا نمیریزه به هیچ وجه. بعد مثلا صورتت هم نشوری فرداش هم بازم نمیریزه، یعنی شب بخوابی. البته اگه زیرش پودر بیک زده باشی بعد بزنی، یعنی رو پوست خشک بزنی، اینجوریه. ولی موجه های منو یکم باعث ریزشش شد که من هرچی فکر کردم که چیه آخرش فهمیدم که به خاطر این بود. چون تا قبلش که من یه مارک دیگه استفاده میکردم موجه هم نمیریخت. پس اینو من دیگه نمیخرم اگه باشم. یکی این. حالا رژ لباش خیلی خوب در اومد بچه ها. انقدرم اینا ارزونن. 6 تا دونه از اینا کوچولو کوچولو اینجوری کناره هم، و رنگای جیگر، یعنی رنگایی که خیلی رنگای نود و خوشگل. خب مثلا 3 تاش حالا افتاده تو کیفم. ببین مثلا این رنگی که همه دخترها خیلی دوست دارن. دوباره این رنگ خب که خیلی ترند الان، دور لب مخصوصا پررنگ. این رنگ، اینم صورتیشه. 3 تا رنگ دیگه‌ش هم نود و قهوه‌ای و ایناست. خب اونم پیدا میکنم. آره مثلا اینه. خب ببینید قهوه‌ای و اینا خیلی خوشگلن. 2 تاشو الان بزن. اینا خیلی خوب در اومد، عالی در اومد. یعنی 50 لیر 6 تا دونه. بعد به کوچولو بودنش نگاه نکنید، اصلا تمام نمیشه. بعد خیلی هم راحت میتونی بذاری تو کیفت. بعد این دراشون هم اصلا اینجوری نیستش که تو کیفت درش واشه و درش بره یه بر خودش بره یه بر اینا. خیلی خیلی چیز خوبیه. یعنی تموم شه من دوباره میخرم واقعا. اینا میزنم دورش معمولا که پررنگه. اینطوری هم براتون
قلوه سازی کنم. چی میگن؟ حجم سازی. بعد این قهوه‌ای رو مثلا میذارم داخلش. Çok güzel valla. خب این از اینو بخرید. این مارک به نظرم بعدن قیمتشون بره بالا، چون الان تازه اومده، خیلی همه چیزشو داره ارزون میده. این خیلی خوب بود. حالا این چیزه رژ لب، یعنی خشک نمیشه دیگه، از اینایی که استیکیه یا استیکیه. یه مدلش هم هست که دیگه گرفتم، اینم دوباره دقیقا 50 لیر گرفتم. 3 تا دونه اینا از اونایی که خشک میشه، یعنی 24 ساعتیه. اینا هم خیلی خوب در اومد. این هم میتونید بگیرید، ولی این من کلا رژ لبی که خشک شه دوست ندارم، یعنی استفاده نمیکنم. این هم خوب بود، هیچ مشکل نداشت. اینجوری چی میگم پوستم نمیشد رو لب، ولی من کلا حال نمیکنم چون بعدش لبم خشک میشه. اینو حالا میدم به یکی از دوستان دیگه. اینم خواستم بهتون بگم همین. یه ذره رژگونه بزنم که میخوام باهاتون خدافظی کنم دیگه. خوشگلا بشم باهاتون خدافظی کنم که نتونید منو فراموش کنید. مجبور شید منو سابسکرایب کنید. بای ولی چقدر آدم تغییر میکنه خدایی. خب بچه ها این بود از چیزایی که میخواستم امروز بهتون نشون بدم. اگه تا اینجا ویدیو رو نگاه کردید خیلی ممنونم ازتون. خیلی خوشحالم که بیننده هایی مثل شما دارم. اگه خوشتون میاد از این سبک ویدیوها، اگه دوست دارید چی تجربه هامو که باتون به اشتراک میذارم بشنوید، کانالمو سابسکرایب کنید. تو زمینه در از فعالیت اصلی من تو زمینه استایل و فشن هست و خریدایی که میکنم، ترندهای جدیدی که میاد میرم چک میکنم، ویدیو میگیرم، حالا هم تو استور هم چیزایی که خودم میخرم باهاش استایل مختلف میذارم و ویدیو میگیرم براتون. اگه تو این موضوعهای حالا میکاپ و خرید و اینجور چیزا مثل من علاقه‌مند هستید، کانالمو سابسکرایب کنید، با هم دیگه دست به دست هم بدیم کانالو بکشیم بالا. همین دیگه. دوستتون دارم، میبوسمتون. فعلا.